حالا مدیر کلی حرف بارم میکنه، تو خیلی تنبلی. ولش کنی، خودم انجام میدم. باشه بدشون به من، رفتنی میدم یه جا کپی کنن. بده تو درساتو بخون. معلوم نیست این کیه این موقع. ناصر پسرم تویی؟ سلام خانم. علیک السلام. راستش توی خونه حلواپوری پخته بودیم، گفتم برای شما هم بیارم. وای خیلی محبت کردین، خیلی زحمت کشیدی. بیا داخل، چرا بیرون وایسادی؟ با کمال میل. باشه خانم، من فقط اومده بودم این حلواپوری رو بدم، مثل اینکه شما هم داشتین میرفتین مدرسه. آره من و مامان داشتیم واسه کارهای کالج بیرون میرفتیم. کارن دخترم، تو چرا یه کاری نمی کنی؟ با آقا ناصر برو. مامان. آره کجا میخوای بری؟ بیا من میرسونمت. من جایی نمیخوام برم. شما که میدونی من بهتون گفتم 2 روز دیگه امتحانام شروع میشن. باید کلی درس بخونم وگرنه عقب میافتم. دخترم خوبه دیگه، موقع برگشتن میرسونتت. اصلا اینطوری منم دیگه برای مدرسه دیرم نمیشه. بعدم راستی به مادرت از طرف من سلام برسون، خیلی هم تشکر کن. خانم تشکر برای چی؟ صبحانه رو که اصلا نخوردین. پسرم راستش یکم قبلتر خوردم، اگه یکم زودتر بهم میگفتی اصلا نمیخوردم. آخه میخواستم سورپرایزتون کنم. باشه من رفتم. کارن دخترم کلیدای خونه یادت نره. خداحافظ. خداحافظ. بریم.